سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با همدیگه داروهایی رو بررسی بکنیم که برای کاهش پروستات خوشخیم و بزرگی پروستات مورد استفاده قرار میگیره و همچنین در مورد مواد غذایی، میوه‌ها و سبزیجاتی که به طور طبیعی باعث کوچک شدن پروستات میشه ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. داروی آلفوزوسین برای درمان علائم و نشانه‌های بزرگی خوشخیم پروستات هیپرپلازی استفاده میشه. بزرگ شدن خوشخیم پروستات مشکلاتی رو برای مردان در بر داره که با افزایش سن باعث بند آمدن ادرار و اختلال در غده پروستات می شود. همینطور از عوارض استفاده آلفوزین برای کوچک کردن پروستات میتونیم به موارد زیر اشاره بکنیم. استفاده دارو ممکنه فشار خون رو کاهش بده و باعث سرگیجه بشه و هنگامی که برای اولین بار این دارو رو مصرف میکنن ممکنه برای نخستین بار زمانی که از خواب بیدار میشید احساس سرگیجه داشته باشید. همچنین بیمار باید سعی بکنه که از بلند شدن خیلی سریع از حالت نشسته یا دراز کشیدن خودداری بکنه، چون در غیر این صورت باعث احساس گیجی می شود. همینطور فشار خون بیمار باید مرتباً چک بشود. همچنین در مورد استفاده از آلفوزین باید گفت که آلفوزوسین به شل شدن عضلات پروستات و باز کردن مثانه کمک شایانی میکنه و در نتیجه افزایش جریان ادرار و کاهش علائم رو به همراه داره. با این حال آلفوزوسین پروستات رو کوچک نمیکنه و همینطور ممکنه پروستات رشد خودش رو ادامه بده. بی خطرترین داروها برای بزرگ شدن پروستات میتونیم از داروهای آلفا بلوکرها که شامل آلفازوسین، دوکساسوسین، تامسولوسین و سیلودوسین هستند که معمولا در مردان که دارای پروستات نسبتاً کوچکتری هستند به سرعت عمل می‌کند. همینطور در میان داروهایی که برای کوچک کردن پروستات استفاده میشه کمک شده تا مثانه خودشون رو کاملا تخلیه بکنن داروهایی مانند تامسولوسین و آلفوزوسین علائم بهتری رو در این بیماران نشان دادن، چون مصرف این دارو باعث شده که حجم ادرار باقی مانده پس از تخلیه کاهش پیدا بکنه و همینطور سرعت جریان ادرار رو بهبود بخشیده. تامسولوسین در تمام این همچنین باید اشاره کرد که استفاده از آلفازوسین به اختلال نعوز کمک شایانی میکنه. آلفازوسین با عملکرد نعوز و رضایت جنسی رو برای مردان به همراه داره و اختلال نعوز خفیف یا شدید رو بهبود میبخشه. همینطور آلفوزوسین یک گزینه درمانی مؤثر برای مدیریت بیماران مبتلا به بزرگی پروستات و اختلال عملکرد جنسی همزمان می باشد. بحث‌های متعددی در مورد عوارض جانبی آلفوزوسین در بین محققان رایج شده، از جمله استفاده آلفوزوسین و ارتباط اون با زوال عقل. تاکنون محققان هیچ مدرکی مبنی بر این که داروهایی همچون آلفوزوسین، دوکساسوسین، ترازوسین و سیلودوسین باعث اختلال شناختی و یا زوال عقل می شود به دست نیاوردند. همینطور برای کوچک نگه داشتن پروستات میتونیم کارهایی رو در خانه انجام بدیم. به عنوان مثال استفاده از لیکوپین که یک آنتی اکسیدان قویه و از خانواده کارونوئید هاست که به برخی از میوه‌ها و سبزیجات رنگ قرمز میده، از جمله گوجه فرنگی و غذاهای فرآورده شده گوجه فرنگی مانند سوپ گوجه فرنگی، سس گوجه فرنگی، پوره و آب گوجه فرنگی شناخته شده ترین منابع غذایی لیکوپین هستند. همچنین حدود 80% از لیکوپین دریافتی در رژیم غذایی متوسط توسط مردان مصرف میشه. با این حال سایر منابع غذایی شامل گرپفروت قرمز، گواوا، فلفل دلمه قرمز و هندوانه هم دارای کاروتئوئیدهای قرمز رنگ هستند. همینطور در مطالعات متعدد نشان داده که لیکوپین میتونه به پیشگیری یا کاهش خطر ابتلا به برخی سرطان‌ها از جمله پروستات، سرطان معده، سرطان پانکراس، سرطان مری، روده بزرگ، سینه و دهانه رحم کمک شایانی بکنه. در اینجا به رابطه بین لیکوپین و سرطان پروستات و برخی از نتایج مثبتی که در تحقیقات مورد انجام قرار گرفته اشاره می‌کنیم.
در مطالعه‌ای که بر روی موش‌هایی که دارای سلول‌های سرطان پروستات انسانی بودند آزمایش‌هایی انجام شد. به این موش‌ها لیکوپین و هم شیمی درمانی تزریق کردند و در نتیجه محققان به این شواهد دست پیدا کردند که در موش‌ها تومورهای کوچکتری نسبت به همتایان خود که فقط شیمی درمانی دریافت کردند عمر طولانی تری داشتند. در سال 2013 محققان دریافتند مردانی که گوجه فرنگی خام یا پخته زیادی مصرف می‌کردند کمتر در معرض ابتلا به سرطان پروستات بودند. اما چگونه میتونیم لیکوپین بیشتری دریافت کنیم؟ شاید به این فکر کنید که مصرف مکمل‌های لیکوپین بهترین راه برای دریافت این ماده شیمیایی گیاهی باشه. اما تحقیقات این موضوع را تایید نمی‌کنه. در واقع به نظر میرسه دریافت مکمل‌های لیکوپین به درستی بر روی بدن کار خودشون رو انجام نمیدن و در واقع با عوارضی همچون تهوع، استفراغ، ناراحتی معده و اسهال همراه هستند. با این حال بعضیا معتقدند که مصرف مکمل‌های لیکوپین هدر دادن پوله. اما باید در نظر داشته باشید که خوردن غذاهای ارگانیک غنی از لیکوپین و سایر مواد شیمیایی گیاهی موجود در گوجه فرنگی و سایر غذاهای لیکوپیندان مزایای سلامتی بیشتری برای بدن دارند و دارای آنتی اکسیدهای قوی هستند که این مواد در مکمل‌ها وجود ندارند. همینطور باید به این نکته هم اشاره کنیم که گوجه فرنگی پخته شده در روغن زیتون خالص بهترین مایعی است که بدن میتونه لیکوپین رو از گوجه فرنگی دریافت بکنه. به عنوان مثال یک سس گوجه فرنگی ارگانیک با روغن زیتون خالص و سیر یک گزینه سالم می باشد. همینطور سوپ گوجه فرنگی تازه با گیشنیز، روغن زیتون و سیر بهترین غذایی است که میتونه لیکوپین لازم رو به بدن برسونه. اگه تصمیم دارید که پروستات خودتون رو کوچک نگه دارید، مسلماً راه‌های طبیعی دیگری هم وجود داره. از جمله استفاده از دانه‌های کدو تنبل هست که به نظر میرسه این دانه‌ها و عصاره روغن تخم کدو به علائم پروستات خوشخیم کمک شایانی میکنه و اندازه پروستات رو کوچک نگه میداره. همچنین استفاده از تخم کدو همراه با گیاه نخل اره‌ای بسیار مفید میباشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید و همینطور میتونید از ویدیوهای دیگر ما در رابطه با درمانهای مؤثر پروستات، جراحی‌های غیر تهاجمی و آخرین تحقیقات‌هایی در رابطه با عمل خوشخیم پروستات و کوچک نگه داشتن پروستات ویدیوهای ما رو هم دیدن بکنید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.